بگو الله اکبر جهادکاری ما شد. مردمی با شجاعت برین به سنگری حق، نصیب ما شهادت خداوند یاری ما شد. افغانستان تباه شد مردمش بینوا شد، خاک پاک کشور با ما نگاه فرا شد. اگر چه داری غیرت همت و شهامت، دیگر نماده طاقت جنگ افتخاری ما شد. باشیم بزید کافر از جان و دل بسنگر، بگو الله اکبر جهادکاری ما شد. کسرهای ایران و ترانه از فارغون افتاده. مردم با شجاعت برین به سنگری حق، نصیب ما شهادت خداوند یاری ما شد. ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، با مصطفی ندیدیم نامی خوشش شنیدیم. در مکه بود مقامت بالای عرش و نامت، هم میگوید سلامت یا مصطفی محمد. ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، با مصطفی ندیدیم نامی خوشش شنیدیم. ما طالبی خداییم بر دین مصطفاییم، محبوب ربناییم آقاییم و محمد. ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، با مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. فردا شود قیامت خلقا کنه جماعت، نورت کنه شفاعت یا مصطفی محمد. رفتیم با جنت بدیدن محمد، با مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. گر لطف تو نبودی ایمانی ما چه بودی، گر لطف تو نبودی ایمانی ما چه بودی، همچون گمان نبردیم یا محمد. ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، با مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. در مکه بود مقامت بالای عرش و نامت، در مکه بود مقامت بالای عرش و نامت، هم میگوید سلامت یا مصطفی محمد. ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، ما مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. سرخیلی امتانی سالاری مومنانی، سرخیلی امتانی سالاری مومنانی، الجان تو خوشترانی یا مصطفی محمد. ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، ما رفتیم با جنت بدیدن محمد، ما مصطفی ندیدیم نام خوشش شنیدیم. سیدی فعلا من کامرمن هم ندارم چیزم ندارم، فقط من کسی دارم بستم نیم میگم
شود در مکبون مقامت بالای عرش و نامت هم میگوید سلامت یا مصطفی محمد فردا شود قیامت خلقان کنه جماعت مورد کنه شفاعت یا مصطفی محمد فردا شود قیامت نزدیک دوزخ آید دوزخ شود گریزان از حیرت محمد شود قربان نامت یا مصطفی محمد جانم فدای نامت یا مصطفی محمد کسب‌های نقل و ترانه از قاری غلام قادر یا مصطفی یا مصطفی دستم بگیر یا شافعی روزی جزا دستم بگیر یا دای ختم المرسلین یا سرور و سردار دین یا پیشوای مومنین دستم بگیر ای آدمی بی خبر آخر دنیا می روی هرچند داری سیم و زر آخر دنیا می روی ای آدمی بی خبر پرهیز دنیا کن مگر هرچند که تو داری هنر آخر دنیا می روی هرچند که داری مال و جان گردد به جان تو بلا دارد حساب روزی جزا گرد دنیا می روی جان از تن بیرون شود آنی تو دیگر گون شود عمرت صد افزون شود آخر دنیا می روی تو نوجوانی آدمی پس چون ز مردن بی غمی داری لباسی ماتمی آخر دنیا می روی مردم به مثل کاروان بستن همه باری گران کس صبح و کس بیگانوان آخر دنیا می روی کسدهای نقل و ترانه از قاری غلام قادر چرا ای بنده غافل در درگاه نمیایی چرا وقتی پریشانی به سوی ما نمیایی منم با تو توی با من چرا بیگانه میگردی منم با تو توی با من چرا بیگانه میگردی اگر روزها تو در کاری چرا شبانه میایی اگر روزها تو در کاری چرا شبانه میایی منم غفور منم غفار منم عالم منم ستار چرا در مشکلی هر کار به سوی ما نمیایی چرا در مشکلی هر کار بغفتن میزند عمرت از این درگاه چرا دوری
چند؟ 100 روپये. چند؟ چیه؟ بگستن